شاکره. چی درست کردی اینقدر تلخی؟ آب میوه ازت خواسته بودم، نه زهر مار. این کتابارم جمع کنم. خیلی خوب. این چه بی‌تربیتیه؟ بی‌تربیت؟ بی‌تربیتیو که تو کردی. هنوز فراموش نکردم. فراموشم نکن چون حدت یادت بمونه. تو زبانت خیلی دراز نشده؟ این که مراعات میکنم و سکوت کردم معنیش نیست که سرکش بشی و هرچی دلت خواست بگی. خیلی مراقب باش. به نظر میرسه عقلتم از دست دادی. نه خیر، تازه عقلم سر جاش اومده. خیلی ممنون ازت، چون به خاطر تو این اتفاق برام افتاد. اگه بیشتر از این درمان میخوای پس من حاضرم. یه سیلی دیگه هم میخوای؟ به نظر میرسه تو منو دست کم گرفتی. حد خودتو بدون. اتفاقا برای تو بهتره که پا فراتر از حدت نذاری. واقعا؟ اگه از حدم فراتر برم چی؟ دستمو ول کن وگرنه جیغ میزنم. ولم کن. خدا رو شکر که اومدی. الان زخم دستت چطوره؟ خیلی ممنون، خوبه. که اینطور. من دارم میرم سر زمینا. منشی از صبح تا الان چندین مرتبه تماس گرفته. تو یه کاری کن، به مغازه مبل فروشی برو و هر وسایلی که آماده است رو با آدرس خونه احسان تو کراچی بفرست. حتما آقا. درسته. و یه سر به خونهشون بزن. اگه به کمکی چیزی نیاز داشتن حتما بهشون کمک کن. باشه حتما. خیلی خوب. مراقب خودتم باش. بابا من باید برم دانشگاه کارت امتحانمو بگیرم. من که سر زمینا میرم. بهادر تو گیتی رو دانشگاه برسون. میتونی رانندگی کنی؟ بله آقا، میتونم رانندگی کنم. خوبه. بابا من نمیخوام با این برم. چرا نمیخوای بری؟ من سر زمینا میرم. رانندم آبجینا رو خرید برده. پس کی تو رو ببره؟ من با تاکسی میرم. حرف اضافه نزن. هرچی گفتم همونو انجام بده. بهادر. بله. اینا برسون دانشگاه. باشه آقا. شما شاید ازم ناراحتید. از خدمتکارا عصبانی میشن اینکه ناراحت بشن. باشه اینم قبول داریم. شما ازم عصبانی بشید اما ناراحت نشید. منظورت از این حرف مزخرف چی بود؟ من فقط میخواستم اینو بگم. ماشینو نگه دار. من فقط میخواستم بگم. گفتم ماشینو نگه دار. ببینید فقط نمیتونم تحمل کنم کسی ازم ناراحت بشه. همین. ماشینو نگه میداری یا داد بزنم؟ ماشینو نگه دار. گیتی چی شد گیتی وایسا، میخوام باهات حرف بزنم. لطفاً برو تو ماشین بشین. من نمیخوام بشینم. خیلی خوب باشه. اگه اشتباهی ازم سر زده ازتون معذرت میخوام. مردم دارن میبینن، اشتباه برداشت میکنن. بذار ببینن. من با ریکشا یا تاکسی میرم اما با تو جایی نمیرم. خب اگه آقا اقبال ازتون پرسید چرا با هم نیومدین چی بهشون جواب میدین؟ ایشون عصبانی میشن. لطفاً برید تو ماشین. نخیر. ببین زنش قهر کرده داره منتشو میکشه. عوضی احمق بیشور کور، تو عقل نداری؟ دیوونه شدی؟ آره دیوونه شدی؟ بریم دیگه. من بهتون گفتم اینطوری وسط خیابون درست نیست اما لج کردید. دستمو ول کن. تا تو ماشین نشینین ول نمی‌کنم. دستمو ول کن. طرز فکرتونم درست مثل سر و بازتونه. کهنه، قدیمی،
سمیر، اینطور آماده شدی کجا میخوای بری؟ مامان مگه خودتون نگفتین میخوایم بریم خونه عمو اقبال وسایل حنا رو ببریم؟ خب من میخواستم برم. تو کجا میخوای بیایی؟ مامان تنهایی چطوری میخوایم بریم؟ عجب، اون سر دنیا که نمیرم، همینجاست. خودم تنها میرم. تو هم میخوای بیای؟ اومدم همینو بگم. آماده شو. وای مامان. حاضر شو، من میرم. راستی مامان یه لحظه. چی شده؟ یه مسئله خیلی مهمه. چی شده؟ باشه، الان جاویدو میفرستم. ما رو نشوندن کجا رفتن؟ میان پسرم. خاله بفرمایید بریم اتاق عمه فریحه. باشه دخترم، تو بشین، من برمیگردم. بدین خاله، من میگیرمش. ممنون دخترم. شما آها، تو همینجا بشین. اینو بده به من. مامان خیلی سنگینه. اشکال نداره، تو بشین. چی شده؟ برو از داداش بهادرت بپرس. پسری عوضی و گستاخ و رومخ. گیتی جلوی مهمون یه ذره مراعات کن. همین که تو مراعات میکنی بسه. منظرت میخوام، گیتی خیلی حساب نداشت. اشکالی نداره. راستش این کیفتون. بهادر زمان؟ بله. شما؟ منو نشناختی نه؟ آره، داره یه چیزایی یادم میاد. آقا سمیر؟ بله داداش، خدا رو شکر شناختی منو. بیا اینجا داداش. حالت چطوره؟ خوبم، خیلی ممنونم. راستش تو کاملا عوض شدی. خیلی هم خوشتیپ شدی. عوض که شدم، اما شرایط همونطور مثل قبله. ولی شما اصلا تغییر نکردین. همونطور خوش اخلاق و خوش برخوردین. من که یاد شما همتون بودم، اما شما منو فراموش کردین. مثلا این گیتی رو ببین. توی بچگی با هم بازی میکردیم، اما الان خانم درست حسابی حرفم نمیزنه. خب دیگه بگو چه خبرها؟ من حالم خوبه. تو این خونم دارم کار میکنم. درسم میخوندم، ولی حال بابام خراب شد. مجبور شدم درس رو ول کنم. از شما چه خبر؟ منم خوشحال شدم برگشتم. بعد سالها اومدم. من که نگران خانواده احسان هستم. از کراچی بلند شدن اومدن خونشون، بالاخره جشنه. این همه کار واسه انجام دادنه، اما اینقدر آدم ندارن که بهشون کمک کنه. اقبال میگم که کاش که بچه همونو بفرستین کمک. آبجی حرف شما که درسته، اما به نظر من فرستادن بچه همون اونجا خیلی مناسب نیست. ای بابا، این دیگه چه حرفیه؟ اونه که غریبه نیستن داداش. که اینطور باشه، حالا چون شما میگین قبول میکنم. گیتی؟ بله بابا. ببین گیتی، تو و نیلام برین خونه احسان واسه این که کمک دستشون باشی. بابا راستش من نمیخوام برم. چرا نمیخوای بری؟ بابا امتحان دارم، چطور میتونم برم؟ این بهونه درس رو بذار کنار. اگه اینقدر نگران درسات بودی 2 واحد درسی تو نمیافتادی که.
در ضمن مگه میخوای 24 ساعته درس بخونی؟ اینا همش به خاطر توه. به خاطر محبتای بیجای تو اینقدر خود سر شده، بی تربیت شده. ولش کن اقبال. اینا کجا نگران آبروی ما هستن؟ نه خیر آبجی، این چه حرفیه که میزنین؟ اگه نگران نیست پس بره مثل مادرش گم شه. اقبال لطفاً، این بچه از شما چرا؟ اصلا هم بچه نیستن. ادب و نزاکت هم خوب چیزیه. تربیت تو اینو اینجوری بار آورده. اون مادری که ولم کرده و رفته رو نمیتونم ازش دفاع کنم. اما این مادری که کنارمه به خاطر این حتما از اینجا میره. دیدی آبجی؟ این دختر عقلش از دست داده. تو به اسم ما دقت کردی حالا؟ جایی که حمزه تمام میشه از اونجا تازه حاله شروع میشه و جایی که حاله تمام میشه از اونجا حمزه شروع میشه. कोई तो हो मेरा अपना कोई तो सहारा हो गम मेरे ठहर तो जाए कोई किनारा हो. به چی داری میخندی؟ چرا؟ خنده اینجا ممنوعه؟ تنهایی خندیدن ممنون نیست، اما عجیب حتما است. جهید واقعا عالیه دختر. خواهرایی مثل تو اگه تو این دنیا نباشن ما داداشا چه کار کنیم؟ نه خیلی اینطور نیست. وقتی زن داداشا بیان همه خواهرها فراموش میشن. مگه نه رعنا؟ آره دقیقا همینطور میشه. که اینطور؟ پس وقتی خواهرها بعد عروسیشون شوهرشون رو دوست دارن و داداششون رو فراموش میکنن چی؟ حالا بگین چرا داشتین میخندیدین داداش؟ راستش یاد زن داداشت افتادم واسه همین میخندیدم. خدایا نه، کدوم زن داداش؟ هست دیگه. نکنی یواشکی ازدواج کردین ها؟ خواهش میکنم داداش همچین کاری نکنی، شما مامانو نمیشناسی؟ دختر جون با تو هم نمیشه شوخی کرد نه؟ این چه حرفیه؟ داداش حتی شوخیشو هم نکنین. شما که میدونین مامان از بچگی چه فکری براتون داره. منم از بچگی دارم به یکی فکر میکنم. چی شده؟ چیزی نیست. ناروینو دوست نداری؟ من کیم که اونو دوست داشته باشم یا نداشته باشم؟ موضوع فقط اینه که من دوست ندارم پدر و مادر بدون پرسیدن از بچهش برای زندگیش تصمیم بگیر. همین. حالا ناراحت نشین داداش، به موقعش مامان و بابا ازتون میپرسن. من فقط هول شدم و تصمیم مامانو دوباره به یادتون آوردم. شما توی اتاق من چی کار میکنی؟ دیگه میرم. دستتون رو بردارین لطفا. نه خیر، اول باید مطمئن بشم. چی؟ آره نمیدونم چی و دزدیدی رو داری میگی. جنا دزدی نمی کنن. آره دزدی شاید نکنن اما حتما تصاحب میکنن. قلبا رو از سر راه هم برو وگرنه چی؟ دارم مراعاتتون رو میکنم چون شما برادر شوهر عمه فرید هست. اما من اصلا مراعاتتون نمیکنم. میدونی چرا؟ چون تو دوست بچگیم هستی. بچگی تموم، دوستی هم تموم. بریم. اونجایی که دوستی تموم میشه میدونی چی شروع میشه؟ عشق. آی چه خبرته؟ تو چت شده بود؟ کی؟ خونه خاله صفیه. بذار درسمو بخونم. چی؟ سمیر به چیزی گفته مگه نه؟
که چی؟ اون منو دوست داره. چی؟ سمیر بهت اینو گفت؟ توبه قیافتو ببین دختر، چت شده؟ خب چرا همچین چیزی بهم بگی؟ دندوناشو میشکنم، میدونی که آی تو خیلی بیادبی. در ضمن خدا رو شکر که تو باهاش بد رفتار میکنی. نبینم عاشقش بشی، وگرنه در جا میکشمت. عشق من که الکی نیست دختر، این چیزا برای زنده خودته. حالا اونطوری هم نیست. من توی زندگیم اولین بار یکی رو میخوام. در ضمن چقدر خوب میشد که من میرفتم اتاقو درست میکردم، الکی با خاله توی آشپزخانه سرگرم شدم. وگرنه چقدر خوب میشد سمیر اونجا میومد و خیلی صحنه رمانتیکی میشد. این بهادر اینجا چی کار داره؟ آبجی جنون دوست سمیره دیگه. خب خودش دعوتش کرده. بهادر پسر، اگه گیر افتادی پس چی جواب میدی؟ اگه گیتی سر و صدا را بندازه توی درد سر میافتی. چی شده مامان؟ شما برید دیگه. اصلا ممکن نیست. وقتی دختر من نتونه بره پس منم نمیرم. خیلی زیبا شدین مامان. چرا میخواین اعصاب بابا خورد بشه؟ برید. و در ضمن منم دلم نمیخواد توی جشن شرکت کنم. من فقط همینجا میشینم پیش خودت. مامان یعنی چی آخه؟ برید. بهادر کاری داشتی پسرم؟ دنبال کی میگردی؟ شما رو پایین همه از شما پرسیدن، واسه همین. آها دارم میرم. اتاق گیتی بودم. بهادر توی اتاق من یه چمدونه، باید ببریش پایین و تو ماشین احسان بذاری. باشه چمدونو بیارید. کسی که میمیره زیر خاک میره و دیگه بر نمیگرده مادر جون. اما یه آدم زنده رو همینجوری بکشن خیلی سخته مادر جون. تو یه زن بیوه هستی، باید اینجوری لباس بپوشی. بهتر
از بیوه زندگی کردن زن بهتر خودکشی کنه. اینقدر سر و صدا آخه. خدای من بازم امتحانمو خراب میکنم. توف به این شانسی که تو داری. شما اینجا؟ پس اینجا اتاق توه. آره الانم از اینجا برید بیرون. اومدم بهت بگم موفق باشی. تو مگه فردا امتحان نداری؟ آره اما چی؟ خواهشاً امتحاناتو خوب بده. مامان فکر میکنه یه ذره تنبلی. منظورتون از این حرف چی؟ منظورم اینه که میدونی مامان عروس تحصیل کرده میخواد، نه یه عروس تنبل. اما من از اینجور حرفا اصلا خوشم نمیاد، فهمیدین؟ برین بیرون. باشه میرم. آروم باش. اما منتظر برگشتن من باش. برای همیشه. همونطوری که تو بچگی میگفتی. الکی واسه خودتون توهم نزنید. من اون گیتی بچه نیستم که منتظرتون میموندم. الانم برید بیرون لطفاً. دختر دروغ نگو دیگه، چون نمیتونی دروغ بگی. در واقع تو همون گیتی هستی که تو بچگی بدون من هیچ بازی رو شروع نمی‌کردی. دوست من، شریک من. آره اما خب باشه فعلا دیرم شده. به بهونه دست شستن اومدم بالا. لطفاً امتحاناتو خوب بده. شاکره کجا رفت؟ من نمیدونم. تو با سمیر اونجا این همه چی میگفتی؟ حرف خاصی نمیزدیم. شما اون همه وقت کنار همدیگه وایساده بودی. من بهشون شیرینی دادم و یه ذره احتیاط کن. لازم نیست با هر کسی گرم بگیری. اگه ظفر ببینه ممکنه ناراحت بشه. داداش ظفر چه مشکلی داره؟ اون داداشت نیست، پسر عمته. اون اصلا خوشش نمیاد تو با هیچ پسری حرف بزنی. بفرما. تو رو خدا رفتارشو ببین. من میگم اقبال، فردا تو عروسی فریحه نامزدی ظفر و نیلم هم اعلام کنیم. یه لحظه، اینجا چرا حرف ازدواج نیلم داره زده میشه؟ خب چرا نشه؟ من که سالهاست آرزو دارم نیلم و ظفر با هم ازدواج کنن. اقبال تو بگو نظر تو چیه؟ آبجی اینو باید از منور و نسرین بپرسیم. پدر مادرش اینان. اما بزرگشون ماییم مگه نه؟ تصمیم هم ما باید بگیریم. تو عموی بزرگشی، منم عمه بزرگ دخترم. آره این که درسته، اما خب دیگه درسته. ما فردا من این وصلت رو قبول ندارم آبجی. تو ساکت باش. داداش اقبال هست، خودش میگه. این موضوع زندگی دختر منه. شما توی این موضوع نمیتونید ساکتم کنین. من این وصلت رو قبول ندارم. چرا این وصلت رو قبول نداری؟ مگه ظفر من چه عیبی داره ها؟ خوش بر رو نیست؟ تحصیل کرده نیست؟ مشکل چیه؟ در حقیقت مشکل اینه که دایی نیلم برای پسرش عادل نیلم خواستگاری کرده. شما مگه میخواین از منور بپرسین؟ ما فقط منتظر بودیم که نیلم به زودی درساشو تموم بکنه. موضوع به این بزرگی و خودتون تصمیم گرفتین؟ با بزرگای خونه هم مشورت نکردین؟ دیدی اقبال، ما پیش اینا یه ذرم ارزش نداریم. نسرین، منور، شما که حداقل باید به ما میگفتین. داداش اقبال،
منتظر فرصت مناسب بودیم تا بهتون بگیم. اما خب امروز آبجی فردوس حرفشو پیش کشید. واسه همین نسرین هم اینا گفت. آیا شما به فرهان واسه ازدواج عادل و نیلام بله رو دادین؟ بله داداش اقبال. تا یه حدی بله رو گفتیم. راستش نسرین همین یه دونه داداشو داره. واسه همین نمیخواست ناراحتش کنه. آهان، خانواده شوهر ناراحت بشه عیب نداره، فقط خانواده پدرش ناراحت نشن. آخه ظفر من چی کم داره؟ این چه حرفیه میزنین آبجی؟ ظفر هیچی کم نداره. ولی خب چیکار کنیم؟ از قبل قولش رو دادیم. باور کنید اگه قول نمیدادیم ظفر انتخاب اولمون بود. باشه دیگه بیخیال. تو بیشتر از خواهرت برادر زنتو دوست داشتی. اقبال تو یه چیزی بگو، اینا دارن آرزوهای منو نابود میکنن. آبجی من چی میتونم بگم؟ هیچی دست من نیست. آبجی من واقعا شرمنده‌تونم. شرمندگی دیگه فایده ای نداره، ولش کن. منور، حداقل اینو به من میگفتی. خانده داشت ما از کجا میدونستیم آبجی یهویی حرفشو پیش میکشه؟ وگرنه حتما بهتون میگفتیم. در ضمن شما عادلم دیدین، با این وصلت که مخالفتی ندارین. برای نیلم مناسبه مگه نه؟ پسر خوبیه. اگه شما دوتا راضیید من چی میتونم بگم؟ پسر امروز خیلی ساکت به نظر میایی. نه خیر. نه یه چیزی هست. من همینطوریم. اما شما امروز خیلی خوشحال به نظر میایید. وقتی آرزوی قلبیت و دعاهات قبول بشه خب حتما خوشحال میشی دیگه. مگه چه آرزویی داشتی؟ ملاقات با گیتی. چرا وایستادی؟ باشه میدونم که تو کارمند خونشون هستی، عضوی از خانواده عمو اقبال هستی، اما خب چی کار کنم؟ دوست منم هستی دیگه. به تو حرفمو نگم پس به کی بگم؟ اینجا اومدم دوباره همه خاطراتم زنده شد. پس شما گیتیو؟ من از بچگی دوستش دارم. میدونی چیه؟ وقتی ما بچه بودیم من فقط منتظر بودم اون بیاد تا بازی کنیم. الانم بدون اون دیگه نمیتونم زندگی کنم. گیتی هم دوستتون داره؟ آره دوستم داره. مگه اعتراف کرد؟ نه اما دل من که همینو میگه. میدونی چیه؟ اون به زودی اعترافم میکنه. تو ذهنم یه ایده ای دارم. چت شد؟ چرا ساکت شدی؟ من که میگم امروز خیلی ساکتی. منور و نسرین با آبجی فردوس کار خوبی نکردن. خب ما چی کار میتونیم بکنیم؟ میتونیم. یه کاری رو میتونیم. چی؟ ظفر و گیتی و به عقد هم در میاریم.